طی روزهای گذشته فیلم‌هایی از فساد اخلاقی مدیران نظام جمهوری اسلامی در فضای رسانه‌ای پخش شد که مورد توجه بسیاری از مردم قرار گرفت که واقعیت نظام شیعی رو امروز مشاهده می‌کنن. به هر صورت برای اکثریتی که در فضای رسانه‌ای بودن و اهل تحقیق بودن، واقعیت نظام شیعی چندین دهه هست که مشخص شده، ولی خب این روزها بیرون اومدن این فایل ها هم به هر صورت اهداف خودش رو داره، ولی از واقعیت ها چیزی کم نمیشه. به هر صورت در کودتای 57 گلوبالیستا تصمیم گرفتن که به واسطه ابزاری به نام دین اهداف خودشون رو در داخل ایران پیاده کنن و با زدن فرهنگ ایرانی که یکی از مهمترین رقبای فرهنگ غربی و اسلامی هست، تلاش کنن مردم ایران رو از واقعیت‌هایی که محمد رضا پهلوی داشت اونها رو شکوفا می‌کرد و اون هم به هر حال اهداف خودش رو داشت، ولی به هر صورت فرهنگ ایرانی رو دوباره بهش بالا پر داد و اجازه داد که گسترش پیدا کنه. رو به هر صورت یکی از عواملی بود که شاه ایران رو زدن و سرنگون کردن و طالبان شیعی رو بر مردم ایران حاکم کردند و جنایتی رو که امروز شما شاید داعش و طالبان در جهان پیاده کردش رو جمهوری اسلامی در سال 57 و تا به امروز، زمانی که طالبان و داعش نبود، جمهوری اسلامی این رفتار رو در قبال مردم ایران انجام دادش و از کشتار، جنایت، تجاوز، دزدی، غارت گرفته و تا به امروز که می‌بینیم که فسادهای اخلاقی خودشون رو عملاً رو میکنن که بتوانند اهداف دیگری رو از برنامه نظام سلطه جهانی پیاده کنن. به هر صورت در دل اسلام همجنسگرایی هست و واقعیتی هستش که خیلی ها تلاش میکنن از اون فرار کنن یا بگن نه اسلام مخالف همجنسگرایی، ولی خب واقعیتی که در حال حاضر قابل لمس هست و در خیلی از کشورهای مسلمان دیده میشه این همجنسگرایی هست، به خاطر اون محدودیت ها و اون ترس‌هایی رو که به هر صورت کودکان از بچگی نسبت به مسائل جنسی و جنس مخالفشون یاد میگیرن، باعث میشه که از نظر جنسی تربیت نشن و فضا در جوامع اسلامی بسیار مساعد هست برای همجنسگرایی. خیلی ها در گذشته اگه دقت کنیم وقتی یک مرد یک پسر دوست پسرش رو به خونه می آورد، خانواده هیچ مشکلی باهاش نداشت و همون ور یه دختر وقتی دوست دخترش رو دعوت میکرد به خونه، ساعت‌ها تو اتاق هم بودن، هیچ شکی خانواده ها نمی کردن، ولی خب عکسش اولا اتفاق نمی افتاد و خیلی خانواده به اسم غیرت تلاش کردن که این رابطه ها رو محدود کنن و عملا تربیت جنسی در داخل ایران و خیلی از کشورهای اسلامی عملا متاسفانه شکل نگرفت و میبینیم که در خیلی از کشورهای عربی عملا ازدواج میکنن که فقط بچه دارشن، ولی لذت جنسی خودشون رو با مخصوصا در مردها با همجنس خودشون تجربه کردن. این یک واقعیتی است که در درون اسلام و در خیلی از مذاهب هست. به هر صورت مذهب یکی از عواملی هستش که باعث مشکلات روحی، روانی و جنسی میشه و اکثر کسایی که آدم‌های مذهبی هستن از پاپ گرفته تا آخوندهای خودمون مشکلات جنسی دارن. ولی خب این که امروز میبینید شما این ویدیوها در سطح بسیار گسترده‌ای پخش میشه و عملاً کاری هم نمیتونن بکنن، در یک لایه میانی جنگ بین بهائیت و یهودی‌ها هستن و در لایه بالایی اهداف نظام سلطه جهانی هستش که در عادی سازی همجنسگرایی هست. به هر صورت بر اساس الگوریتم هایی که اینها دارن برای هر اقلیم و جغرافیا بر اساس سیاست‌ها و فرهنگی که در اون جامعه هست تلاش میکنن این مسائل رو اول عادی سازی کنن و بعد از اینکه عادی سازی شد تلاش میکنن که در موردش قانون وضع کنن و ازش حمایت کنن. در داخل ایران هم قضیه سعید طوسی رو که اکثریتتون میدونید در داخل بیت رهبری رخ داد و برای خیلی عادی شد و امروز میبینین یک هژمونی در این زمینه در فضای رسانه‌ای شکل گرفته و هر روز فایل‌های فساد اخلاقی و همجنسگرایی مسئولین به بیرون درس پیدا میکنه و نظام هم هیچ صحبتی در این قضیه نمیکنه، چون عملاً چاره‌ای نداره. این نظام هم باید همجنسگرایی رو طبق سند 20 به هر صورت عادی سازی کنه، همونطور که سیگار
رابطه به هر صورت رابطه‌های به قول معروف نامشروع، الکل رو در رسانه‌ها و سینماهای خانگیش عملا عادی سازی کرد. یک سری از مسائل رو هم باید اینجا عادی سازی کنه و به واسطه افشای چنین فایل‌هایی در سطح بالا عملا برای جامعه عادی میشه و خیلی از آدم هایی که عملا خودشون روشن فکر اعلام میکنن و همجنسگرا هستن و خیلی از مردم عادی میگفتن که جرمی نکرده، اینم به هر صورت میل جنسیش به این گونه است. و خیلی از آخوندهای شیعه هم به خاطر اینکه اون مثلا میگوین اون طرف به هر صورت مسلمان نبوده، حکم لواط میشه اجرا نشد. به هر صورت در یک کلمه بخوام در موردش صحبت کنم، عادی سازی همجنسگرایی در داخل ایران. روزی میبینید فلان بازیگر زن شد، یک روزی میگن فلان بازیگر مرد شد. اینها الگوریتمی هستش که فرق نمیکنه چه حکومت اسلامی باشه چه حکومت سکولار باشه، باید اجرا بشه. اینها هم به خاطر اینکه باید در جامعه چندین دسته شکل بگیره، یکی به هر صورت همجنسگراست، یکی مسلمانه، یکی سکولاره، یکی آتئیسته. به هر صورت با انواع اقسام آدم ها در آینده سر و کله خواهیم زد و این به خاطر این هستش که هر چقدر مردم جهان دسته‌بندی های مختلفی داشته باشن، حکومت کردن و برای اونها بر روی آنها آسانتر میشه و از اتحاد مردم علیه نظام سلطه جهانی جلوگیری میکنه. برای همین این شما در آینده چندین جنسیت خواهید دید. اینطوری که در ویدیوهای گذشته صحبت کردم ممکنه تا 36 تا 37 نوع جنس داشته باشیم، در حالی که الان ما یک زن و مرد داریم. در آینده ممکنه 36 جنسیت داشته باشیم و خیلی از مسائلی که در فرهنگ ما برای ما زیبا هستش رو عملا به واسطه فشارهایی که جامعه یعنی اسلام بر روی مردم ایران میزنه از اونها گریزان میشن و تن میدم هر چیزی که مخالف اون هست. یعنی ما در یک دوراهی قرار گرفتیم که از یک طرف اسلام به حال عصر حجری داره به مردم ایران فشار میاره و از طرف دیگر فرهنگ غربی گلوبالیستی که در ضد فرهنگی هستش دست خودش رو دراز کرده و مثل زن زندگی آزادی و اون برند هایی که همه از زن زندگی آزادی حمایت کردن و دیدیم که همشون مبلغ همجنسگرایی و خیلی از مسائل دیگه ای هستن که با فرهنگ بومی ما سنخیت نداره، میبینیم که این در این دوگانگی خیلی از مردم عملا جذب اون قضیه میشن. به هر صورت یک واقعیت، اسلام و غرب همیشه با فرهنگ ایرانی دشمن بودن و فرهنگ ایرانی یک رقیب هست، چون فرهنگ و تمدن ایرانی توانایی ایجاد یک هژمونی رو داره، چون در نهان خودش میتواند فرهنگ سازی کنه، غنای فرهنگی داره، آثار باستانی داره و خیلی از مسائلی که نیازمندی ایجاد یک هژمونی هست در داخل فرهنگ ایرانی دیده میشه. و از زمانی که ساسانیان سقوط کرد و عملاً و اسلام به ایران حمله ور شد، ایرانی ها تلاش کردن که این فرهنگ اسلامی رو گاهی ازش دور شن تا و همین دور شدن از فرهنگ اسلامی که اکثرا زیر شمشیر هم بود باعث ایجاد تلفیقی از فرهنگ ایرانی و اسلامی شد که از دل شیعه بیرون اومد و میبینیم که خیلی از مراسمی که امروز در این خرافات عزاداری های حسین این انجام میشه ریشه در فرهنگ ایرانی داره که ایرانی ها به خاطر اینکه نخواستن تن بدن به اسلام خیلی از مسائل رو عوض کردن و یک فرقه دیگری از اسلام در آوردن. ولی خب متاسفانه بعد از اینکه محمد رضا شاه تلاش کردش که فرهنگ ایرانی رو مقداری بهش بالا پر بده و این یکی از عوامل کودتای 57 بود، چون اسلام و غرب همیشه دشمن فرهنگ ایرانی بودن، دوباره با هجوم طالبان شیعه باعث شدن که فرهنگ ایرانی عملا از ذهنیت مردم دور بشه. ولی خب این فرهنگ به قدری غنی هست، به قدری توانایی بازسازی خودش رو داره و می‌دونیم که بعد از این همه جنایتی که نظام شیعی در قبال فرهنگ ایرانی کرد، کماکان این فرهنگ زنده است. اگر شما تاریخ جمهوری اسلامی رو نگاه کنید دیدیم که یک دهه اولش هر چیزی که وابسته به فرهنگ ایرانی بود تخریب شد. شخصیت‌های نمادین، آدم‌های بد همیشه آدم‌هایی بودن که اسمای ایرانی داشتن، تلاش کردن که تخت جمشید رو خراب کنن، تلاش کردن همه چیزی که فرهنگ ایرانی داره بگیرن و با تبلیغ و با هزینه‌های کلان ایدئولوژی شیعه رو تو ذهن جوان‌های مردم
به هر حال رشد بدن. اکثر ماها که در دوران مدرسه در این رژیم فاشیستی اسلامی بزرگ شدیم با اسم حسن و حسین اینا به هر حال رشد کردیم و بعد از اینکه بعد اینکه مدرسه تموم شد وارد دانشگاه شدیم و مطالعه و واقعیت‌های جامعه دیدیم، اکثرا دیدیم که با چه خزعبلی هست. ولی خب متاسفانه این اکثریت جامعه ایران عبور نکرده و کماکان یعنی اسیر جمهوری اسلامی و ایدئولوژی شیعه هستش که همین الان تو خیابون‌ها ببینیم چه وضعیتی هستش. یعنی تا زمانی که این ایدئولوژی در داخل ایران هست، یعنی اکثریت مردم واقعیت‌های تاریخی و نمیدونن و اسیر مذهب شیعه هستن، هیچ وقت وضعیت ما بهتر نخواهد شد. این یک واقعیتیه. همیشه هم گفتم انقلاب رو باید از داخل خانواده‌های خودتون شروع کنید و با دین زدایی و واقعیت گرایی نسبت به دین آگاه سازی کنید. تا زمانی که اسلام از در این مملکت هست ما روی خوش نخواهیم دید. هر چیزی هم که بگویید یک خزعبلی بیش نیستش، اصلا جای بحث نداره و هر کسی که فکر میکنه اسلام یک منفعتی برای ایران و ایرانی داشته باشه بتونه به عنوان منطقی در موردش صحبت کنه، حاضرم اون رو به مناظره دعوت کنم. تا الان چندین بار این کار رو کردیم و دیدیم که آدم‌های مذهبی به خاطر اون ایدئولوژی بسته‌ای که دارن توانایی مباحث منطقی رو ندارن و عملاً واقعیت اینه، یعنی قابل بحث هم نیست. اسلام به جز نابودی ایران و مردم ایران هیچ دستاوردی برای ما نداشته و همه بدبختی‌های امروز ما به خاطر جمهوری اسلامی نیست، به خاطر باورهای اسلامی که داریم. به هر صورت امروز هم بحث به حاشیه رفتش. می‌بینیم که فایل‌های فساد جمهوری اسلامی، مدیران جمهوری اسلامی و مثلا یک شخصی که سلام فرمانده رو خونده بود و اومد اون همجنسگرایش اومد بیرون، این واقعیتی که نظام سلطه جهانی از اینها می‌خواست و باید اینها به عنوان مهره اجرا کنن. اینا اکثرا آدم‌های مفعولی هستند. در داخل جمهوری اسلامی انسان فرهیخته، باسواد و عاشق ایران نمیتونه روی کار باشه، به عنوان مدیر باشه و پیشرفت کنه. اکثر کسایی که در نظام جمهوری اسلامی فعالیت دارن آدم‌های مفعولی هستن، آدم‌های از نظر فاسد، از نظر اخلاقی و همشون همجنسگرا هستن و اینا قبل از اینکه وارد عرصه مدیریت بشن هزاران فیلم و کثافتکاری ازشون ضبط شده و هر زمانی که بخوان مقداری به هر صورت از بازی خارج بشن و پاشون رو بیرون بذارن فیلم ها پخش میشه. حالا باید منتظر فیلم، یعنی اون بازی کاترین شکتون باشیم و اون فیلم هایی که قراره به زودی پخش بشه و اون فساد اخلاقی که در بیت علی خامنه‌ای و فرمانده‌های سپاه هستش به زودی منتشر خواهد شد. نمیدونم 6 ماه دیگه باشه، 3 ماه دیگه باشه، ولی خب اون سناریویی که کاترین شکتون در داخل ایران پیاده کرد باعث خواهد شدش که اینها جرأت نکنن علیه منافع اسرائیل قدمی بردارن. اینا از همه مسئولین جمهوری اسلامی ویدیو دارن، فیلم دارن و یک جنگ در سطح میانی بین بهائی‌ها و یهودی‌ها هستش و می‌بینیم که امروز با بیرون دادن این فیلم‌ها مثل فیلم فساد اخلاقی سقطی یا اون ابوذر روحی و خیلی از کسایی که هر روز داره فیلماشون همینطوری میاد بیرون، تلاش میکنن در سطح میانی جنگ بین خودشون باشه و برای پس خامنه‌ای و در سطح کلان عادی سازی فرهنگ همجنسگرایی در داخل ایران باشه که یواش یواش بتوانن در یک جامعه اسلامی که در ظاهر مخالف همجنسگرایی بود همجنسگرایی رو عادی سازی کنن. برای همین به این موضوع دقت کنید. این ویدیوها از روی آسمون نیومده، رادیو گیلانی مثلا میگه اینو پخش کرده، اینا همش هماهنگ شده است، طبق یک الگوریتم در حال پیاده شدن هستش. وگرنه اگر قرار باشه چیزی بیرون نیاد و اتفاقی رخ نخواهد داد، همین الان هم به شما میگم برگی از درخت نخواهد افتاد مگر اینکه اراده نظام سلطه جهانی باشه. یعنی این بازی ها تمام شد. یعنی از بعد از جنگ جهانی دوم اکثر اتفاقهایی که افتاده برنامه ریزی شده است و همین روند هم در حال پیشرفت است. هر زمانی که نیاز داشته باشن یک بحران ایجاد میکنن، یک شو میدن، یک فیلم میدن بیرون، یک فایل صوتی میدن بیرون که بازی رو به نفع خودشون تغییر بدن و اکثریت مردم رو به سمت خودشون بکشن. به هر صورت در داخل نظام شیعی فساد
چه اخلاقی چه اقتصادی عملاً اصلا نظام جمهوری اسلامی بر پایه فساد بنا شده و امروز گوشه ای از اون فساد اخلاقیش رو شما دارین میبینید. مهمترین فسادش در زمان سعید طوسی بود برای عادی سازی همجنسگرایی و دیدیم که در داخل بیت علی خامنه‌ای اومد و هیچ دادگاهی نتوانست سعید طوسی رو به هر صورت محکومش کنه، چون تبلیغ همجنسگرایی یکی از اصولی هستش که نظام سلطه جهانی در سند 23 روش پافشاری میکنه و هیچ قدرتی در جهان نمیتواند برای اون یعنی روی آن مخالفت ایجاد کنه و برنامه رو به هم بزنه.